خلاصه ای از عملکرد کشتیگیرانمون در روز اول مسابقات جهانی این بود که همه باختن، یعنی من هیچ حرفی دیگه نمونه، همه باختن. و من به نظرم واقعا ما برای محمد علی گرایی و محمد رضا مختاری خیلی امید مدال داشتیم، ولی اونا هم باختن تا یک روز خیلی فاجعه بار رو داشته باشیم. بریم ببینیم کلا چه اتفاقاتی افتاد حالا بر روز اولمون تو مسابقات کشتی جهانی. سلام دوستان، همچنان محمد رضا حسینی هستم در کانال جنجال اسپورت. خیلی خوش اومدین به این ویدیو و امیدوارم حال دلتون عالی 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 باشیم. رسیدیم به دومین ورزش، اولین ورزش محبوب کشورمون کشتی، که حالا مسابقه جهانیش از امروز تا 28 شهریور در بلگراد صربستان انجام میشه و نمایندگان کشورمون هم حالا به دوشک خواهند رفت. و امروز هم که روز اول مسابقات بودش، ما در 4 وزن کشتی فرنگی، وزن 55 و 72 و 77 و 87 حالا انگار نماینده های کشورمون به مساف حریفانشون میرفتن، تو وزن 55 کیلوگرم پویا دادمرز رو داشتیم که هم تونسته قهرمان نوجوانان جهان بشه و هم قهرمان جوانان جهان بشه و به نظر من واقعا یکی از امیدها حالا مدالمون بود. بالاخره اون دیگه وارد توشک شد و اولین مسابقهش با یک حریف ترکی بود که خیلی قشنگ 5-6 تونستش یک کامبک خیلی دیدنی بزنه تو دقایق ثانیه‌های آخر میشه گفت و به مساف مرحله چهارم بره. تو یک چهارم هم بک بولاتوف بود، یک اسم خیلی سخت داشت بنده خدا، از حریفی از قزاقستان باخت 3-1 و دیگه از رسیدن به نیمه نهایی بازمون. تا حالا باید ببینیم حریف قزاقستانیش در نیمه نهایی چیکار کنه، ان شاءالله که ببره که حالا پویا دادمرز ما برسه به مرحله شانس مجدد. وزن 72 کیلومون محمد رضا مختاری بود که من به شخص واقعا خودم سبک کشتیشو خیلی دوست دارم، خیلی یعنی کشتی همیشه حمله میکنه، همیشه واقعا عالیه. تو دوره قبلی مسابقات هم پنجم جهان شد و واقعا به نظر من بد شانسی آورد که حالا نتونست مدال بگیره. دیگه حالا اونم امروز روی توشک رفتش و تو دوره اول استراحت داشت، دوره بعد با ابراهیم محمود از فرانسه بود که تو تایم سوم در حالی که حالا یک بارانداز در 3-1 جلو افتاد میخواست یه سالتو بارانداز بزنه ولی رو کرد حریفش و حالا شد 3-2. تو دقایق آخر فکر کنم 20 ثانیه بیشتر به پایان مسابقه نمونده بود، یو حریفش اصلا چند تا حرکتی زد براش خاکش کرد و اینا. باز محمد رضا مختاری هم میخواست رو کنه ولی از پا استفاده کرد و داورم دو امتیاز بده. باز مربی ما ورشن ما چالنجن و چالنجشون هم رد شد تا یه امتیاز دیگه هم به همین محمود بدن و دیگه با نتیجه 7-3 ما باختیم و خیلی واقعا بد شد. یعنی غیر محمد رضا مختاری واقعا یکی از به نظرم امیدای مدالمون بود و یک لحاظ دیگه هم برای خود محمد بنا بد بود که حالا علی ارسلان که یک کشتیگیر اونم واقعا عالیمون بود در این وزن، چون به چرخه انتخابی محمد بنا خیلی اعتراض داشت دیگه کلا از ایران رفت و به عضویت صربستان درآمد. اون تونستش همه بازی ها رو ببره به نیمه نهایی برسه و حالا نیمه نهایی هم باید با همین بنده خدا ابراهیم محمود فرانسوی کشتی بگیره که حالا ابراهیم محمود اگه ببره علی نار محمد مختاری میره برای شانس مجدد و اگه علی ارسلان ببره هم میره برای فینال. هم یه طعنه میزنه به سبک انگار انتخابی محمد بنا که خیلی انتخابی محمد بنا دیکتاتوری و همه رو خودش انتخاب میکنه و مسابقه انتخابی نمیذاره و علی یک طعنه هم به اون میزنه. حالا امیدواریم که ابراهیم محمود بتونه که علی ارسلان شکست بده تا نماینده کشورمون که نماینده واقعی کشورمون محمد رضا مختاری بتونه به شانس مجدد راه پیدا کنه. وزن بعدیمون 77 کیلو بود که محمد علی گرایی یه کاپیتان تیم ملیمون واقعا فوق العاده که تکنیکی ترین کشتیگیرای کلا دنیاه، ولی همه واقعا به فنون پرتابیش و فنون خیلی خوب خوشگل و قشنگش مینازیم. سنجاب پرنده که تو المپیک قوقا کرد ولی خیلی بد شانس که 3 تا برنز داره و تو المپیک هم حالا تا یه قدمی مدال رفت و پنجم شد، ولی به هر حال دیگه با خیلی امید امسال من تو مسابقات جهانی. ولی یک مسئولیتایی داشت که واقعا کشیایی که ما دیدیم ازش اصلا نشونی از اون محمد علی گرایی که همیشه حمله می‌کرد و خیلی حمله کننده بود و اصلا خیلی فون همه کاراش دیوانه کننده بود، اصلا هیچ نشونی از اون نشه. کشی خیلی خسته و بیروحی گرفت. تو دوره اول قرعه استراحت داشت و قرعه دوره دومش هم آنتونیو از کرواسی بودش که به سختی تونستش 5-5 شکستش بده و تو دوره دوم هم با یک حریف از کره جنوبی به اسم کیم بود که گویا همه میگن کره جنوبی اصلا کشتی داره میزنه راحت شکستش میده، ولی در اصلا ناباوری فراوان 6-1 بهش باخت و اصلا واقعا
هیچ حرفی ندارم، یه کاپیتان و تیم ملی متاسفانه هست شد و حالا باید ببینیم کیم تو نیم نهایی شالا بتونه ببره تا محمد گرایی هم به شانس مجدد راه پیدا کنه. و وزن 87 کیلو مونم که ناصر علیزاده بود که منظورم دیگه داد تو این روزی که همه بد بودن همه باختن، حداقل یک کشتیگیری که یک ذره بهتر کار کرد ناصر علیزاده بود که همون هم تازه میگم معمولی یه ضعیف کار کرد، باز نسبت به ضعیفای دیگه بهتر بود. تو مسابقه اولش با میروکی از ایتالیا بودش که یک دیدار خیلی سخت تونستش 5-6 ببره. توی دور دوم با عزیز بکوف از قرقیزستان بودش که 5-3 یک کامبک خیلی قشنگ زد و پیروز شد. و توی یک چهارم من حداقل امید داشتم که بتونه یک چهارم مثلا دیگه این بنده خدا ببره، ولی به مصاف بیسالتانوف از دانمارک کرد که حالا اونم قهرمان اروپا بود و خیلی حریف چغر و بد بدنی بود، ولی متاسفانه تو هم بازی هم 2-1 باخت و که اونم دیگه باید به انتظار بشینه که حالا ایشالله حریفش بتونه بره شانس بتونه بره فینال که خودش به شانس مجدد بره. و دیگه هیچ دیگه همه باختن و حالا ایشالله علاقه 4 شانس مجدد 4 تا شانس برای مدال برنز داشته باشیم. و دیگه باید ببینیم حالا کشتیگیرهایی که کشتیگیرامونو بردن در نیمه نهایی چه خواهند کرد. خب دوستان خیلی ممنون از اینکه تا آخر این ویدیو با من همراه بودین. ما کانالمون در مورد اخبار و خلاصه بازی و حواشی اکثر ورزش‌ها به خصوص فوتبال هست. تو این حالا 10 روزی که مسابقات جهانی کشتی سعی می‌کنیم که مسابقات هم پوشش بدیم و خیلی دوستتون دارم، خیلی چاکرتونم، مخلصتونم ارادت. اگه کانال دوست داشتین خواهش می‌کنم سابسکرایب کنید و اون دکمه زنگوله بغلش رو هم بزنید تا از جدیدترین ویدیوهای ما بهره‌مند بشین. خیلی دوستتون دارم، چاکرین، مخلصین. فعلا یا علی، خدا نگهدار.